آبی یعنی تحصیب درون، آراستن روح به راستی و پاکی، تطهیر قلب، تقرب به دوست و دوری از ابلیس نفس. دارای حاجتم که قطعاً روا بود، دارای حاجتم که قطعاً روا بود. قباروبی یعنی با اخلاص گام برداشتن تا ظهور معرفت، تا عاشقی، یعنی تصفیه دل و جان از غبار دنیا، فنای همه جلوه‌های کاذب و تولد روشنایی و نور. در منطقه گرگان امامزادگان فراوانی وجود دارند که با دیدن مزار پاک آن نوادگان پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم بوی خوش عطرت به مشام جان شیفتگان عصمت میرسد و قربت آن مظلومان در خاطرها زنده می شود. امامزاده اسحاق معروف به امامزاده نور از نوادگان منصوب به حضرت موسی کاظم علیه السلام از دیگر امامزادگان مشهور در منطقه گرگان است. این امامزاده با بنای آجری هشت ضلعی، دو لنگ در قدیمی و صندوق چوبی نفیس بر روی مرقد که تاریخ سال 867 هجری بر آن حک شده، یکی از بناهای قرن نهم هجری دوره سلجوقی به شمار می آید. بر روی هر یک از اضلاع خارجی بنا تزیینات آجری انجام شده که در بعضی از اضلاع آن کلمه علی و محمد با خط کوفی دیده می شود. اللهم کن لولیک الحجت ابن الحسن. به قصد قباروبی آمدند. آنها کوله بار وجودشان صداقت است و اخلاص. رخت دلالت خورشید چون سحر داره، نگاه گرم تو، نگاه گرم تو از شب خبر داره. لحظه های ناب که عطر ایمان را در فضا پراکنده می سازد، عطر گل و آب را در این مکان مقدس و در جای جای آن می فشاند، جایی که دیر زمانی از عطر شهادت امامزاده از رنگ سرخ شهادت برای همیشه پاک شد. قباروبی زری بهانه ایست برای پرداختن به خود، راهی ایست برای نگریستن به سیمای حقیقی دل. دلم دلم چو شیشه ز ابعاد به حسرت تو شکست، کدام آه در آینه سردار. بخوان به نام خدا، به قصد دعا و به عشق عبادت و به شوق توسل از راه انابه و توبه و از جنس خشوع و خضوع. زاغت عم عذابها به معصیت و او به سبینت باقها به جرمهی و جریرته. آری او به ما نزدیک است. و یتوسل علیک به ربوبیتک یا مولای فکیف یبقا فی العذاب و هو یرجو ما سلف من حلم. بخوان به نام دعا، به رسم بخشش، به عشق اجابت و به لطف و رحمت پروردگارت که فرمود مرا بخوانید
پاسخ میدهم. ام کیف یشتمل علیه زفیرها و انت تعلم ضعفها، ام کیف یتغلغل بین اطباقها. لحظه زیارت لحظه های یکی شدن با راه و اندیشه امامزاده است، لحظه ای که گفتگو رنگ سبز ارادت به خود می گیرد. راهی که از خود به خدا می رسد. حاجات و نیازهای زائران که از دلهای صاف و ساده و صادقشان برمی آید به آستان باری تعالی می رسد. بگشای دری که در گشایند توی، بن ما رحیم که ره نما خواستن و طلب و حاجت زائر را به نزدیکترین لحظه های همدلی با امامزاده می برد. می شود از زیارت به ابتدای عبادت رسید. آیه‌ای خواند، نماز گزارد، حاجت طلبید و دل به امید بست که حاجات روا شوند و طاعتها قبول. من دست به هیچ دست گیری ندهم، کیشان همه فانیند و پایند توی، کیشان همه فانیند و پایند توی. شب از کنار ثانیه ها می گذرد. در لحظه هایی که سکوت مجال دیدن دوباره ای را به امامزاده می دهد، دل در سکوت شب وسعت می گیرد، بزرگ می شود. سیاهی ها در کوتاه ترین لحظه ها کنار می روند و نور ایمان فضای شب را می شکند. زهد و صفا و پاکی بر ما شود تدایی، چون نغمه و گلستان در آستان خوبان. زهد و صفا و پاکی بر ما شود تدایی، چون نغمه و گلستان در آستان خوبان. جبرین از ارادت گسترد بال خود را در زیر پای میر